سلام به کانال همگام با ورزش خوش آمدید. آرسنال در هفته سوم لیگ برتر موفق شد بورنموث را 3-0 شکست داده و با 9 امتیاز و تفاضل گل 7 در صدر جدول لیگ برتر بیستد. لوکا مودریچ دقیقه 42 بازی با سلتا با ضربه تماشایی از بیرون محوطه جریمه دومین گل ریال مادرید را به ثمر رساند تا کهکشانی ها نیمه اول را برنده به رختکن برود. هزینه های تابستانی لیگ برتر به بیش از 1.5 میلیارد پوند افزایش یافته است و یک رکورد جدید در پنجره نقل و انتقالات ثبت شده است. آرسنال دیشب در هفته سوم فصل 2022-2023 لیگ برتر انگلیس در یک بازی خارج از خانه مهمان بورنموث بود. توپچی ها که دو هفته اول را با دو پیروزی مقابل کریستال پالاس و لستر پشت سر گذاشته بودند، در هفته سوم هم حریف را با دو گل مارتین گوردگارد و یک گل ویلیام سالیبا 3-0 شکست دادند. شاگردان آرتتا حالا با کسب حداکثر امتیاز ممکن است از 3 هفته و تفاضل گل مثبت 7 صدرنشین لیگ برتر انگلیس است. سرمربی توپچی ها که در مصاحبه مطبوعاتی پایان بازی نمیتوانست خوشحالی اش را پنهان کند، سعی داشت به سوالات خبرنگاران به شکل پاسخ دهد که مانع از هیجان شدن بیش از حد شاگردانش شود. مایکل آرتتا در پاسخ به سوال خبرنگاران که از او درباره ساعت نشینی در جدول لیگ برتر میپرسیدند و معتقد بودند توپچی ها حالا یکی از مدعیان قهرمانی هستند گفت: تا حالا فقط 3 هفته بازی انجام شده و معنی اش فقط این است که ما توانستیم 3 بازی را با پیروزی پشت سر بگذاریم. با جز این نباید دنبال معنای بیشتر برای 3 هفته ابتدایی فصل بود. گابریل اعتماد به نفس تازه‌ای به تیم ما داده. او مثل یک جرخه که وقت زده می شود تیم ما را به جلو حرکت می دهد. ذهنیت او معطوف به پیروزی است. جیسوس امروز گل نزد ولی روی گل های ما تاثیرگذار بود. نقش که او در تیم ما به عهده گرفته واقعا خارق العاده است. گابریل فوتبالیست 25 ساله است و هنوز سالهای زیاد در پیش دارد و می تواند پیشرفت کند. او اشتیاق خیلی زیاد برای رسیدن به بالاترین نقطه دارد. ویلیام سالیبا یک گل عالی زد. این همان چیز است که من از او انتظار دارم. ما این حرکت را در طول هفته تمرین می کردیم. بله، گل زیبایی بود. همین حالا هم که صحبت میکنم بچه ها در رختکن مشغول خواندن سرود سالیبا هستند. نتایجی که در این 3 هفته کسب کردیم سیاست نقل و انتقالات ما را تغییر نمیدهد. میدانیم که در بعض پست ها کمبود داریم. ما نیاز به تقویت شدن داریم و میتوانیم بازیکنان مورد نیاز را خریداری کنیم. رئال مادرید دیشب در زمین سلتا به پیروزی پرگل 4-1 دست یافت. در این بازی کریم بنزما اولین گل را از روی نقطه پنالتی زد ولی یوگو آسپاس توانست گل تساوی را به ثمر برساند. در دقیقه 42 لوکا مودریچ با شوت زیبا از بیرون محوطه جریمه گل دوم را به ثمر رساند و در نیمه دوم نیز وینیسیوس و فد والورده گل‌های بعدی را زدند تا ریال به دومین برد متوالی خود در لالیگا دست یابد و موقتاً صدرنشین شود. این پنجمین پیروزی متوالی ریال مادرید در زمین سلتا نیز بود. بازی بعد از دقیقه 42 رسیده بود که ریال مادرید دومین گل را به سلتا زد. زننده این گل لوکا مودریچ بود. ستاره کروات از بیرون محوطه جریمه با یک ضربه بسیار تماشای توپ را دور از دستان گلر سلتا به طور دروازه چسباند تا ریال مادرید 2-1 پیش بیفتد. مودریچ در مجموع 32 گل برای ریال مادرید زده و جالب این که 12 عدد از آنها شوت از بیرون محوطه جریمه بوده است. مودریچ قبلا 20 بار برابر سلتا قرار گرفته بود ولی هرگز موفق به گلزنی نشده بود. بیشتر از همه او برابر اتلتیکو به میدان رفته، یعنی 31 بار و هرگز نتوانسته مقابل رقیب همشهری ریال مادرید گلزنی کند. لوکا مودریچ ستاره کروات ریال در پایان بازی گفت: پیروزی مهم بود چون بازی در زمین سلتا همیشه دشوار است و آنها کار را برای ما سخت میکند. فکر میکنم بازی خوب انجام دادیم و به خصوص در نیمه دوم کاملا برتر بودیم. در دقایق پایانی نیمه اول نیز عالی بودیم و در مجموع از این پیروزی مهم بسیار خوشحالم. مودریچ هنگام تعویض و خروج زمین در دقیقه 78 توسط هواداران سلتا تشویق شد. او در این رابطه گفت: اتفاق جالب و خوب بود. وقتی هواداران تیم رقیب مرا تشویق میکنند بسیار خوشحال میشوم. از آنها متشکرم. از بابت جدایی کاسمیرو متاسفم. کنار هم در ریال مادرید تاریخ سازی کردیم و او بازیکن بسیار مهم برای ما بود. کاسمیرو نقش حیاتی در موفقیت های چند سال اخیر ریال مادرید داشت و قطعا غیبت او را حس خواهیم کرد. در هر صورت این هم بخش از فوتبال است و به آن عادت کردیم. از جدایی کاسمیرو غمگینم ولی باید بدون او ادامه دهیم. هر کس برای آینده اش تصمیم میگیرد و باید به تصمیم کاسمیرو احترام گذاشت. در پایان بازی کارلو آنجلوتی سرمربی ریال مادرید به خبرنگاران گفت: لوکا مودریچ رهبر واقعی ما در زمین بود و عالی بازی کرد. او یک گل مهم و زیبا زد و اجازه داد نیمه اول را برنده به رختکن برویم. پس از گل لوکا بازی برای ما ساده‌تر شد. سلتا در نیمه اول خیلی خوب بازی کرد و ما را تحت فشار گذاشت ولی ما در همه نقاط زمین برتر بودیم و به خصوص سرعت انتقال توپمان عالی بود. به راحتی از دفاع به حمله می‌رفتیم و نمی‌توانم از عملکرد تیمم ناراضی باشم. سیستم ما 4-3-3 بود ولی فد والورده هرگز یک بازیکن تخصصی نیست. فد کیفیت بالایی دارد و هر جا که او را قرار می‌دهیم عالی بازی می‌کند. برگشت به عقب‌های او باعث می‌شود در دفاع انسجام تیم افس شود. براحتی نیز به حمله اضافه می‌شود. وقتی رودریگو آماده بازی شود سیستم ما 4-3-3 واقعی خواهد بود. شوامینی، مودریچ و کاماوینگا به خوبی میانه زمین را اداره کردند و از آنها کاملا راضی هستم. به خوبی از دفاع به حمله می‌رفتیم و نقش آفکا در این سرعت انتقال چشمگیر بود. توپ‌های خوب به مهاجمان رساندند و فضاهای خالی را بسیار خوب پیدا می‌کردند. در مجموع از همه بازیکنان رضایت دارم. دقیقه 86 روی حرکت عالی آنتونیو رودیگر و پاس زیبای او به کریم بنزما مدافع سلتا روی ستاره فرانسوی ریال خطا کرد داخل مانسانو داور بازی برای دومین بار در این مسابقه به سود ریال پنالتی بگیرد.
دقیقه 14 این بازی بنزما پنالتی اول ریال را گل کرده بود، اما این بار پنالتی را به ایدن هازارد داد. ستاره بلژیمی تنها 4 دقیقه از ورودش به زمین میگذشت و کریم قصد روحیه دادن به همتیمی خود را داشت. هازارد پشت پنالتی استاد، ولی دروازه‌بان سلتا جهت توپ را به خوبی تشخیص داد تا هازارد پنالتی را از دست بدهد. در برگشت توپ بنزما میتوانست گلزنی کند، اما باز هم گلر سلتا مانع شد. نکته قابل توجه این که در دو بازی اخیر ریال برابر سلتا در ورزشگاه بالای دوست 5 پنالتی به سود ریال مادید اعلام شده که تنها 3 عدد از آنها به گل تبدیل شده است. هر 3 را نیز کریم بنزما وارد دروازه کرد. طبق اعلام خبرنگار بین اسپورت، هازارد از پنالتی خراب شده بسیار ناراحت بود، تا جایی که اشک او در رختکن درآمد و همتیمی‌هایش به او دلداری دادند. او گرانترین خرید تاریخ باشگاه ریال مادید است، اما در دو فصل حضورش نتوانست انتظارات را برآورده کند و به نظر می‌رسد کروس‌های تلخ او در فصل جاری هم ادامه دارد. با ویل خرجی منچستر یونایتد و جذب کاسمیرو، رکورد نقل و انتقالات لیگ برتر جابجا شد و حتی این مبلغ در روزهای آتی تا پایان ماه آگوست، یعنی آخرین روز نقل و انتقالات، بیشتر هم می‌شود. شایطین سرخ با قرارداد 70 میلیون پوندی برای جذب کاسمیرو هافبک ریال مادید به توافق رسیدند. با این انتقال هزینه های یونایتد در تابستان به 131.2 میلیون پوند افزایش یافته است و این بدان معناست که مبلغ 1.54 میلیارد پوند توسط باشگاه های لیگ برتری در این پنجره هزینه شده است. این مقدار بسیار بیشتر از رکورد قبلی 1.43 میلیارد پوند است که در سال 2007 هزینه شد. اما در حالی که کمتر از 2 هفته به بسته شدن پنجره باقی مانده و باشگاه ها سراسیمه در جستجوی معاملات هستند، این شکاف میتواند حتی بیشتر شود. تا به حالا چلسی با 179.1 میلیون پوند بزرگترین خرج کننده است. آبی ها 47.5 میلیون پوند برای رحیم استرلینگ، به علاوه 33 میلیون پوند دیگر برای کالیدو کولیبالی و 62 میلیون پوند برای مارکو کوریا هزینه کردند. گفته می شود مالک جدید تاد بولی قرار است بیشتر از اینها هزینه کند و فرانک دیونگ و پیر امریکو با میونگ به علاوه وسلی فوفونا را زیر نظر دارد. ناتینگهام فارست بیش از 140 میلیون پوند برای تقویت تیم خود با 16 بازیکن جدید پرداخت کرده است. آرسنال به لطف قراردادهای مانند گابریل جسوس و الکساندر زینچنکو 112 میلیون پوند هزینه کرده است و وست هام نیز پس از تقویت خط حمله و دفاع خود در جمع 5 تیم برتر قرار دارد. در همین حال تیم های مانند منسیتی و لیورپول هزینه های زیاد برای خرید های کهکشانی خود انجام دادند. سیتی بیش از 51 میلیون پوند برای خرید ایرلینگ هالند پرداخت کرده، در حالی که لیورپول 85 میلیون پوند برای داروین نونیز هزینه کرد. نیوکاسل علیرغم ثروت عربستان سعودی بازار نسبتا آرام داشته و کمتر از 57 میلیون پوند برای خرید های جدید هزینه کرده است. باشگاه لستر اما هنوز یک پنی هم برای خرید های جدید هزینه نکرده است، اما هنوز زمان زیاد باقی مانده است. در واقع احتمالا هر تیم حداقل یک امضای دیگر را قبل از مهلت مقرر در نظر دارد. با این حال ممکن است هزینه های زیاد لازم باشد تا رقم پنجره تابستانی به 2 میلیارد پوند برسد. سپاسگزارم از همراهیتان. در پناه خداوند بزرگ باشید.